یه سری از جلسه های بیزینسی بود که من میرفتم اونجا و بین دوتا شرکت مجبور بودم به صورت همزمان ترجمه انجام بدم. مثلا این چیزی که اینا میگفتن بعد حفظ میکردم تو ذهن خودم، ترجمهش میکردم و به اینا میگفتم. برای کسب درآمد دست به هر کاری بزنید. حالا منظورم از هر کاری غیرقانونی نیست. چرا من باید برم مثلا زبان انگلیسی درس بدم داخل یه جای کوچولیه به یه نفر، به یه بچه؟ هم چیزی اصلا فکر نکنید. سلام، امروز میخوام در مورد شغل‌ها و کارهایی که من برای کسب درآمد بعد از مهاجرتم به کره انجام دادم توضیح بدم. اول از همه باید بهتون بگم که من با بورسیه KGSP، بورسیه دولت کره جنوبی به کره اومدم. لینک این بورسیه رو اینجا داخل کارت میذارم ببینید. این بورسیه‌ای هست که دولت کره جنوبی به چند تا کشور ارائه میده و از هر کشور یکی دو نفر رو بورسیه میکنه در مقطع کارشناسی و کارشناسی ارشد و همینطور دکترا، و میشه گفت تقریبا کل هزینه رو ساپورت میکنه، حتی بلیط رفت و برگشت، هزینه دانشگاه و هزینه ماهیانه نزدیک به 800-900 دلار فکر کنم میده. شاید جدیداً قیمتش عوض شده باشه. در حدیه که برای زندگی دانشجویی کافیه. اما اگر شما بخواید یکم تفریحات اضافی بکنید، یه خریدای اضافی بکنید، یا مثلا توی خونه خودتون باشید نه توی خوابگاه، و اینکه بخواید مثلا هر تعطیلات برید ایران مثلا پیش خانواده‌تون رو برگردین، به یک پول اضافه احتیاج دارید. یا مثلا میتونید از خانواده بگیرید، یا مثل من که دوست نداشتم از خانواده بگیرم، خودم کار کردم، میتونید خودتون کار کنید. میخوام امروز در مورد کاری که در دوره دانشجویی داخل کره انجام دادم براتون صحبت کنم. اولین کاری که من انجام دادم آموزش زبان انگلیسی به بچه‌های کره‌ای بود. خیلی از ایرانیایی که میان اینجا این کار رو انجام میدن. منم یکی از چند نفر از آشناهام به معرفی کردن یک دو تا بچه که دوست داشتن زبان انگلیسی یاد بگیرن و منم تقریبا میشه گفت زبان انگلیسی خوب بود. با بچه‌ها بازی میکردم با زبان انگلیسی و خیلی پول ناچیزی هم میگرفتم، اما اونقدر نبود که بشه مثلا حالا باهاش بخوای مثلا روش زیاد حساب کنیم. و بعد از اون من شروع کردم به کار ترجمه و همینطور آموزش زبان فارسی. اینو یکی از دوستای کره‌ای داخل یک جشنواره باش آشنا شدم به معرفی کرد. داخل یک جشنواره بود که به اسم جاده ابریشم و داخل این جشنواره چند نفر از بچه‌های کره‌ای بودن که زبان فارسی بلد بودن، دانشکده زبان خارجی درس میخوندن، رشته زبان فارسی بودن. و یکی از اونا به من گفتش که یه نفر رو میشناسه که دنبال ایرانی هست که کره‌ایش خیلی خوب باشه و به من گفتش که تو کره خیلی خوبه و میخوام به این آدم معرفیت کنم. و اونجا بود که منو معرفی کرد و رفتم به اون شرکت. اینجوری بود که کلا مینش زبان فارسی بود، ترجمه میکرد و همینطور آموزش زبان فارسی میداد داخل کره. البته من قبلا با رئیسش اینجا مصاحبه انجام دادم، میتونید بریم ببینید. 2 بار باش مصاحبه کردم داخل یه روز. یه دونه در مورد خودشه، اینجا براتون میذارم لینکشو، و یه دونه مصاحبه دیگه هم باش انجام دادم در مورد شرکتش. اینجا داخل این لینک میتونید ببینید. این ترجمه خیلی به من کمک کرد چون هم درآمد خیلی خوبی داشت، به من کمک کرد که زبان کره‌ایمو بتونم روز به روز قوی تر کنم. همینطور که میدونی برای زبان کره‌ای کلا برای زبان یاد گرفتن باید کلمه زیاد بدونید دیگه، و ترجمه حالا یه سری مدارک باعث شد که من بتونم زبان کره‌ایم از نظر کلمه‌ای قوی کنم. یه سری از جلسه‌های بیزینسی بود که من میرفتم اونجا و بین دو تا شرکت مجبور بودم به صورت همزمان ترجمه انجام بدم. مثلا این چیزی که اینا میگفتن بعد حفظ میکردم تو ذهن خودم، ترجمهش میکردم و به اینا میگفتم. و حالا یه چیز دیگه، این از همه سخت‌تر بود به خاطر اینکه باید بین دو تا شرکت من رابطه برقرار میکردم. مثلا نباید دقیقاً همونجوری ترجمه کنی، دقیقاً باید یه کمی مارکتینگ هم به کار ببری، چون مثلا اینا میخوان شرکتشون با این شرکت اینا قرارداد ببندن و باید یکم نمک بهش اضافه میکردی، یا مثلا احساس میکنی که حرفی که این ور زده ممکنه این ور ناراحت بشه، یکم عوضش کنی به یه روش دیگه بهش بگی. و احساس میکنم که این خیلی من کمک کرد که مهارت صحبت کردنم با بقیه رو بتونم یکم بهتر کنم و همینطوری یکم از نظر زبان بیزینسی قوی تر شدم. داخل این شرکت من آموزش زبان فارسی هم میدادم
یه کلاسایی بود که مثلا مطالبش رو حالا با خود همون رئیسم آماده میکردیم و من بهشون آموزش میدادم. یه سری کارمندای کره بودن که سفر داشتن به ایران، اونا رو ما آموزش میدادیم. یا مثلا یه سری از دانشجوها بودن که خودشون داخل دانشکده خارجی زبان خارجی کره زبان فارسی رشتهشون بود و دوست داشتن یکمی تقویت کنن خودشونو و خیلی دوران خوبی بود به نظرم و خیلی به من کمک کرد. و اونجا بود که فهمیدم که من خودم زیاد فارسی حالیم نمیشه و برای همین زیاد سعی کردم که کمی ادبیات بخونم که بخوام درست بهشون یاد بدم. بعد از این ترجمه و اینا من سال سوم چهارم دانشگاه خیلی سرم شلوغ بود و تقریبا میشه گفت دیگه اصلا زیاد کار نکردم. البته میشه گفت زیاد کار نبود به خاطر اینکه میدونید که ترامپ اومد و کلا رابطه بین ایران و کره داغون شد، اصلا کار ترجمه اینا نبود. اگرم بود رفت به دادگاه و اینا داشت بین شرکت‌های ایران و کره که یه سریاشو من انجام دادم و همین دیگه. به جز اینا من وقتی که داشتم فارغ التحصیل می شدم یه دونه اینترنشیپ انجام دادم قبل از فارغ التحصیلی داخل یکی از شرکت بزرگ کره که شاپینگ هست، مربوط به شاپینگ و اینا هست. کلا تو همه نوع زمینه های دیگه هم رشته داره ولی اون قسمتی که من رفته بودم مربوط به شاپینگ مال بود و اونجا بود که باز یه درآمدی کسب کردم که خیلی بهم کمک کرد به خاطر اینکه من ترم آخرم و یه ترم اضافه خوندم. KGSB 4 سال هزینه منو داد ولی هزینه ترم آخر منو اصلا نداد به خاطر اینکه ترم اضافی بود. ترم من 3 واحد دیگه بعد میخوندم از عمد، یعنی گذاشته بودم 3 واحد و به خاطر اینکه میدونید که 4 سال تمام بشه ویزا تمام میشه و شما باید از کره برین یا ویزای دنبال کاری بگیرین. اما ویزای دنبال کاری بخوای گرفتنش هم مثل اینکه سخت کل شرایط داره و اینا و بلافاصله نمیشه مثلا گرفتش. من گفتم که و یه چیزی هم هست که مثلا تا 1 سال 2 سال بیشتر نمیشه تمدیدش کرد و تمدید کردنش هم برای هر بار یکم مثل اینکه کلی مرحله داره و اینا یکم سخته. بعد من تصمیم گرفتم خب یکی از درسامو همینجوری بر ندارم بذارم بمونه فارغ التحصیل نشم، ترم آخر فقط همون یه درسو بردارم. فکر خیلی خوبی کردم احساس میکنم ولی به جاش دیگه باید شهریه رو میدادم اضافی و اینا و KGSB هم دیگه به من پول نمیداد و مجبور بودم که خودم مثلا این پول رو تهیه کنم و این اینترنشیپی که انجام دادم خیلی به من کمک کرد چون این پول رو تامین کرد. خب این کارهایی بود که من داخل دوران دانشگاه برای کسب درآمد انجام دادم و کلا میگم بهش افتخار میکنم و هر جای دنیا که شما باشید حالا چه توی ایران چه داخل یک کشور دیگه احساس میکنم این که بگین خب نمیشه ما پول نداریم اینا یه بهانه است. شما برای کاری که میخواین باید تلاش کنید و تو هر موقعیتی بگردین یه راهی رو پیدا کنید و احساس میکنم شخصیت من اینجوریه که واسه هر مشکلی میگردم دنبال یه راه حل و پیش بینی میکنم که برای آینده از قبل آمادگی داشته باشم. امیدوارم که این ویدیو هم براتون یکم آموزنده و مفید بوده باشه و آرزو میکنم که همه دخترها و همه پسرها، حالا اون دفعه گفتم همه دختر ایرانی به آرزوشون برسن، یکی نوشته پس پسرها چی؟ همه پسرها و دخترها یه ایرانی به هر چیزی که میخوان بهش برسن، حالا چه توی ایران باشه چه خارج از ایران. توی همون ایران هم برای کسب درآمد موقع تحصیل خیلی زیاده اما خیلی ها اصلا نمیرن دنبالش. بهترین نصیحت من میتونه این باشه که برای کسب درآمد و برای بهتر شدن پیشرفت کردن دست به هر کاری بزنید. حالا منظورم از هر کاری غیر قانونی نیست، یعنی این نباشه که مثلا بگی آها خب چرا من باید برم مثلا زبان انگلیسی درس بدم داخل یه جای کوچولیه به یه نفر به یه بچه. هم چیزی اصلا فکر نکنید. همه اینا تجربه میشه و باعث میشه که شما یه آدم بزرگتر بشین و یه ورژن بهتر از روز قبل خودتون بشین. خب خیلی دوستتون دارم. تا ویدیوی بعدی خداحافظ.